بده اگه دوست داری.
دیگه مهر میکنه چادر برده نفر باید عقب بشینه چادر برداشت چادر اتفاقا همونجور که تهران رو برات دوستم پیش یا دیگه خب حالا تو کافی هم با همون بیام فقط رفت توی برگشت مهم نیست Matka. Ma wyszło w ciebie. Matka. Ma wyszło w ciebie. نه